اگر عاشق دنیای ترس و وحشتی، اگر دوست داری بدونی توی دنیای ماورا چی میگذره، این ویدیو مختص توه. سلام دوستان، من مونا هستم. خیلی خوش اومدید به یک ویدیوی ترسناک دیگه. آماده این؟ بریم ما هم ببینیم. بریم سراغ اولین ویدیو. اولین ویدیو از یک دوربین تریل توی یک جای جنگلی ثبت شده. بریم ببینیم که چی ثبت این دوربین شده. بچه‌ها یه چیزی شبیه یک حیوان که کاملا سیاه پوشه میاد از جلوی دوربین رد میشه و انقدر سرعتش زیاده که فقط 2 چشم روشن ازش مشخصه. دیدی؟ بریم سراغ ویدیوی بعدی. ویدیوی بعدی هم از یک دوربین مداربسته است. ببینیم که این بار دوربین مداربسته چی ثبت کرده. ویدیو اینجوری شروع میشه که انگار یه سگ از یک قسمتی از جاده وارد میشه چون میخواد یه چیزی رو بگیره. حالا وقتی به اون موجودی که داره رد میشه نگاه میکنیم، اصلا سر در نمیاریم که اون چیه. شبیه شترمرغه، شبیه اسبه، هر چیزی که هست اصلا شکل مشخصی نداره و یهو وارد تصویر میشه و خیلی هم پرنقصه، اصلا کامل وارد نمیشه، انگار یه جاهایی از بدنش مشخصه و یه جاهایی اصلا مشخص نیست. به نظر شما این چی بود که این سگ قشنگ بهش واکنش نشون داد؟ این ویدیو توسط پاندا کگون در اینستاگرام منتشر شده. پاندا که اغلب سفرهای کوهنوردی خودش رو توی صفحه‌اش ثبت میکنه و این فیلم هم پس از یک پیاده‌روی آخر شب با دوستاش توی یک منطقه جنگلی به اشتراک گذاشته. اگر یادتون باشه توی پارت قبلی یه تیکه از این ویدیو رو گذاشته بودم. حالا نگاه کنید ببینید زمانی که دارن قدم میزنن و گپ میزنن چی ثبت دوربینشون شده. توی نور چراغ قوه یه پیکر رنگ پریده رو کنار اون درخت میشه دید که سر راه اینا قرار گرفته. شکل اون به صورت غیر طبیعی سفید هستش و انگار روی هوا شناوره. وقتی که پانداکی و دوستاش اونو میبینن و وحشت میکنن و سعی میکنن که از اون منطقه فرار کنن. وقتی که این ویدیو توی اینستاگرام آپلود میشه خیلی‌ها گفتن که این شبیه یه کودکه، اما به نظر شما یه بچه توی دل شب توی این جنگل چی کار میکنه؟ به نظر نمیرسه که یه بچه باشه، یا یک موجود ماوراییه یا یک روحه که با مرگ غم‌انگیزی که در طول اون مسیر داشته میخواد جلب توجه کنه. اینجا یک مکان کاملا دور افتاده بوده، ولی اینکه اون چی بود مثل یه راز باقی مونده. یه شخصی که جستجوگر بوده یه شب میره توی جنگل و معتقده که بعد از اون شبی که توی جنگل بوده دیگه نمیتونه راحت زندگی کنه. اون یه شب که داشته پیاده روی میکرده تو اعماق جنگل
متوجه میشه بین درخت‌ها یه چیزی هستش. احساس میکرده که شاید اشتباه داره میبینه، ولی انقدر کنجکاو میشه چراغ قوه‌شو میندازه به همون سمت و دوربین موبایلش رو روشن میکنه. وقتی که نگاه میکنه یه چیز عجیب میبینه. ببینیم. Is that? What the is that? I can't zoom in, babe. Look at that. Wait, I lost it. There it is. There it is. You see that shit right in the middle of the camera? What the is that? Oh nah. Oh nah. این داستان به همینجا ختم نمیشه. چند روز بعد اون احساس میکنه هرچی که توی جنگل دیده دنبالش اومده. یه شب متوجه میشه یه چیزی شبیه یه سایه نزدیک خونشون ایستاده و داره تماشاش میکنه. He turns and runs. What the is that? Oh nah. Oh nah. Oh nah. But the story توی نگاه اول کاملا یه جفت چشم درخشان دیده میشه. شاید ممکنه انعکاس یه چیزی باشه یا شاید چشمای یه حیوانی باشه. اما چیزی که نگران کننده میکنه این ویدیو رو این هستش که اون درست 2-3 روز بعد از اینکه از جنگل اومده این موجود رو دیده. حالا وقتی که میره خونه دوباره اون ویدیویی که توی جنگل گرفته بوده رو نگاه میکنه و تنظیمات نورش رو یکم تغییر میده. The is that? What the is that? I can't zoom in, babe. Look at that. Wait, I lost it. There it is. There it is. You see that shit right in the middle of the camera? What the is that? Oh nah. Oh nah. Oh nah. اینجا وقتی نور ویدیو رو بهبود میده قشنگ یه شکل انسانی لابلای درختان به نظر میرسه. اما اصلا برای چی یه آدم باید توی اون تایم اونجا باشه؟ وقتی که اینو میبینه یهو بلند میشه و تنها چیزی که توی این ویدیو مشخصه فقط سرشه. انگار دستاش رو به هم چسبونده زیر لباسش. بچه با دقت نگاه کنید، صورتش خیلی ترسناکه، شبیه یه آدم نیست. خیلی جزئیاتش مشخص نیست. یه جستجوی کوتاه از دنیس بریم ببینیم. این خونه یک خونه‌ای هستش که به تازگی اتفاقات ماورایی داره داخلش اتفاق میفته. درست بعد از مرگ مادر بزرگ صاحب این خونه. از اون روزی که مادر بزرگش فوت میکنه دیگه نمیتونن توی اون خونه زندگی کنن. حالا بیایید بریم ببینیم دنیس چی ثبت کرده.
دنیس داره توی خونه قدم میزنه که یه صدایی میشنوه. درست وقتی که صدا رو دنبال میکنه میبینه توی حموم دوش آب باز شده، اما اون تنها کسی بوده که توی خونه بوده. چند ثانیه بعد دوباره یه اتفاق دیگه میافته. همونطور که میبینید درست جلوی چشمای ما یکی از اون وسیله‌ها درش باز و بسته میشه و بعد از چند دقیقه اون وسیله‌های تیز برنده از توی جاش به بیرون پرتاب میشه. با این حال دنیس همچنان ثابت قدم اونجا میمونه و به تحقیقاتش ادامه میده. ببینیم. Dennis llega a una habitación. دنیس به یک اتاق کوچکی میرسه که انگار برای انباری در نظر گرفتن و یه سری خرت و پرت اونجا هستش. بین اون خرت و پرت‌ها یک سرمانکن جلب توجه میکنه. یک چشمایی داره شبیه چشمای انسان. کاملا واضح نیست ولی اگر با دقت نگاه کنید اصلا شبیه چشمای یک عروسک نیست و بعد شروع به حرکت میکنه. انگار که اون واقعا زنده هستش. نگاه کنید اینجا رو، قشنگ انگار داره از پشت اون موها نگاه میکنه دنیسو. این ویدیو از یک حضور عجیب با لباس سفیده. این ویدیو از یک دوربین مداربسته انگار کنار یک پارکه. نگاه کنید. شاید تا اینجا فکر کنید یک زنه که لباس سفید پوشیده ولی یهو ناپدید میشه و اینه که ویدیو رو ترسناک میکنه، چون دوربین مداربسته بود و داشت لحظه به لحظه رو نشون میداد که یهو اون شخص ناپدید شد. این ویدیو رو یه شخصی توی ردیت آپلود کرده. اون متوجه شده بوده که نیمه شب یه موجودی جلوی دوربین مداربسته نمایان میشه. نگاه کنید، هم توی روز برای چند ثانیه مشخصه و هم توی شب. به نظرتون این چی میتونه باشه؟
این ویدیو هم از دوربین مداربسته یک خونه هستش. زمانی که صاحب خونه یک اعلانی رو دریافت میکنه، وقتی که دوربین رو بررسی میکنه با همچین چیزی روبرو میشه. به صدای سگ‌ها و پرنده ها هم گوش بدین. بچه صدای سگا رو شنیدید؟ چجوری واق واق میکردن و انگار پرنده ها هم متوجه شده بودن. یه پیکر سفید که قشنگ میاد رد میشه و بعد ناپدید میشه. ویدیوی بعدی از یک فردیه که پا شده رفته بیرون زباله بذاره. ساعت حدودای 2 بامداد بوده. حالا بیایید بریم ببینیم که چی ثبت دوربینش شده. و داره نگاهش میکنه و کاملا سیاه پوشه. ببینی؟ این شخص وقتی که میره زباله ها رو بذاره احساس میکنه یه نفر اونور ایستاده و بچه نگاه کنید، یه دفعه یک موجودی به اندازه انسان، قد و قواره یه انسان توی تصویر ظاهر میشه و بعد شکل میگیره و بعد رد میشه. این شخص چیزی که دیده بوده براش ترسناک بوده، جرئت نمی‌کرده بره جلوتر، اما توی دوربین مشخصه که واقعاً این موجود ترس داشته، آدم نمیتونسته بهش نزدیک بشه. حالا که توی دوربین داریم نگاه میکنیم باید به این آقا حق بدیم که بترسه و نره جلو، چون واقعاً ترسناک بود. بریم سراغ ویدیو. آخر شبه و همه مردم خوابیدن، اما چند تا دوست توی یک ماشین دارن برای خودشون دور دور میکنن تا اینکه به یک خیابون میرسن که یک موجود عجیب رو میبینن. یکی از اونها سریع دوربین موبایلش رو برمیداره و این ویدیو رو برای ما ثبت میکنه. بریم ببینیم. بچه‌ها نگاه کنید، انگار یه حیوونه که روی پاهاش ایستاده، کاملا سیاهه و از جاش تکون نمیخوره. ابوالفضل فکر کن تو خیابون نیمه شب داری میری که با همچین موجودی روبرو میشی، واکنشت چیه؟ پاهاش خیلی باریکه و انگار یه پوششی داره، ولی همونطور که میبینید اصلا انسان نیست. این نقاشی که دارید میبینید از روی یک موجود افسانه‌ای کشیده شده. خیلی‌ها به اون میگن مرد کلاهدار و خیلی‌ها هم به اون میگن رئیس عجیب و غریب. اون یه شخصیت تاریکه توسط افراد مختلف توی سراسر جهان دیده شده. برخی از مردم میگن مدرکی برای وجود اون هستش، اگرچه که ما هرگز نمیتونیم مطمئن باشیم که این واقعی هست یا نه، اما طبق ویدیوهایی که دیدیم میتونه واقعی باشه. حالا ببینید یک خانومی که چند شب پشت سر هم دچار کابوس‌های متعددی بوده، یه روز که داشته ناهار آماده میکرده یه صدای عجیبی توجهش رو جلب میکنه.
اون به دنبال صدا میگرده و وقتی که وارد اتاق خواب میشه یه چیزی که ترسناکه. ببینیم. به نظر میرسه یه مرد با کلاه بزرگ درست پشت پرده اتاقمون ایستاده. آیا ممکنه که اون همون رئیس بدنام باشه؟ یا یک شخصیه که پشت پنجره ایستاده؟ به نظر میرسه دقیقاً پشت پرده هستش. یک مقدار این پرده برجسته شده. این ویدیو از شخصی به نام ساندرا هستش. اون این ویدیو رو توی ردیت پیدا کرده و اصلا مشخص نیست که اولین بار کی اون آپلود کرده. ظاهرا کسی که این ویدیو رو گذاشته میخواسته ناشناس بمونه. حالا مهم نیست. یه مردی یه صداهای واقعا غیر قابل توضیح رو از بیرون ملک خودش میشنوه و متوجه میشه که حسگر حرکتی چند بار فعال شده. وقتی که از پنجره بیرون نگاه میکنه چیزی نمیبینه تا اینکه میاد از دوربین خودش نگاه میکنه. میبینید؟ انگار یک شبح شناور جلوی در خونشون داره رد میشه. شاید فکر کنید که این باگ دوربینه، اما حسگر حرکتی دوربین بی خودی واکنش نشون نمیده. حتما چیزی رو دیده که پیام برای صاحب خونه فرستاده و همزمان هم صداهای عجیبی به گوش اون صاحب خونه میرسیده. این ویدیو برای چند سال قبله ولی تازه منتشر شده. نگاه کنید، دوربین امنیتی یه لحظه‌ای رو ثبت کرده که انگار یه شخص پیاده میاد رد میشه. بعضی از مردم تو فرهنگ پاراگوئه میگن که این لوئیزونه، یه موجود اسطوره‌ای که مرتبط با یک گرگینه. اگر با دقت نگاه کنید انگار ماهیتش از جنس دوده. قد بلندی داره و دائما تغییر شکل میده. واقعا شبیه یک گرگینه هستش اما جسم نداره انگار. یه بار دیگه نگاه کنید. بچه اینجا رو نگاه کنید، قدش کوتاهه خب و صورت هم داره. میبینی؟ انگار یه حیوانی که سر پا ایستاده. حالا میاد جلوتر، قشنگ قدش بلند میشه. بچه اینجا واقعا باید گفت ابوالفضل. دیدید؟ قدش رو ببینید چقدر بلند شد. قشنگ 2 متری شد. بعد قدش کوتاه میشه اینجا، یعنی انگار میشینه و بعد بلند میشه. اصلا همچین چیزی دیده بودید؟ بچه این ویدیو هم از یک دوربین مداربسته است. یه دفعه یه موتورسیکلتی به یک سکو برخورد میکنه. حالا نگاه کنید همزمان توی دوربین مداربسته چی ثبت شده. انگار یه روح نیمه شفاف میاد از وسط خیابون رد میشه. بچه نگاه کنید، دقیقاً زمانی که این شخص میخوره به اون مانع، همزمان یه موجودی روی زمین میخزه و بعد به سمت چپ
انگار شوت میشه. نگاه کن اون فلش رو. به نظر شما این چه موجودیه؟ خب دوستان ویدیو امشب به پایان رسید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. مثل همیشه ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، اونم کامنت انگلیسی. حتما هایپ رو بزنید برای حمایت از من و گسترش کانال. اگر توی کانال هستید و فقط دارید ویدیوها رو نگاه میکنید، دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو فعال کنید تا از ویدیوهای بعدی من با خبر بشید. خیلی دوستتون دارم. خدا نگهدار.